سلام، تاریخ 3/6/2025 ساعتم 3:10 به وقت ایرانه و یه سیگنالی رو براتون فرستادم داخل کانال بعد از مدت ها. داخل استوریا و لایو اینستاگرام بهتون گفتم چرا دارم کمتر سیگنال میدم. حداقل برای یک مدت 2-3 ماهه پلنمون اینه که سیگنال های کانال تلگرام رو کم کردیم، تک و توک سیگنال میدیم، چون نیاز داره که ویدیوهای ثبت بشه براتون داخل یوتیوب باشه. ولی برای اینکه بتونیم تعداد سیگنال زیاد داشته باشیم، هر روز سیگنال داشته باشیم، پیج اینستاگرام رو داشته باشین. سیگنال ها رو به صورت متنی و تصویری، یعنی عکس، داخل استوریا براتون میذارم. اونجا معاملات بیشتری با هم دیگه انجام میدیم، ولی سیگنال های اصلیمون که ویدیو دارم و داخل یوتیوب میذاریم فقط تو تلگرام ارسال میشه و تعدادش کمتره. این پلن موقته برای 2-3 ماه آینده است، چون به شدت درگیری کار بسیار مهمم و بعدا قرار شد بهتون نشون بدم و بگم چی هست. ولی خب این اطلاعی رو داشتیم. پس هم حواستون به اینستاگرام باشه برای تعداد سیگنال های بیشتر، هم حواستون به تلگرام باشه برای این سیگنال های اختصاصی که ویدیوهای ثبت میشه و بهتون میگم داستان چه اتفاقی افتاده. خب اول بریم سراغ کانال تلگراممون. همون جور که میبینید تاریخ 3 جون و تصویر معامله قبل از فعال شدن به قولن اوردرمونه که می‌بینیم بازار کجا بوده. معامله لانگ روی اتریوم، نقطه ورود تارگتیه که ریوارد 1 رو برای ما داره و تارگت آخرمون که نهایت ریوارد 3 رو برای ما داره و استاپ لاسمون که مشخصه. ساعت 1:56 به وقت ایران براتون این سیگنال رو فرستادم و ساعت 2:54 معامله ما فعال شده و بریم روی چارت ببینیم چه اتفاقی افتاد. خب همون جور که میبینید معاملمون فعال شده، روی نقطه ورودمون داره بازی میکنه و چارتمون اولا روی تایم فریم 5 دقیقه هستیم. میخوام تایم فریم رو یه کوچولو ببرم بالاتر قشنگ ببینید که چیو دیدم و این ستاپ F25 اینجا چجوری کار کرده. خب همون جور که داخل تصویر دارید میبینید اینجا یک حرکت خیلی خوب صعودی رو اتریوم داشته که یک اصلاحی هست در روند نزولی که تو تایم فریم های بزرگتر داشت. یعنی این حرکت صعودی یک حرکت اصلاحی هست و تو همین حرکت اصلاحی اینجا این حرکت رو داشته. ما میخوایم اینو معامله کنیم. اینجا 2 تا سناریو هست، یا همینی که دارید میبینید همچین چیزی میشه و تا این محدوده میاد پایین و از اینجا به سمت بالا میره، یا اینکه از اینجا این شکلی به سمت بالا میره که تحلیل من با توجه به کندل های تایم فریم های بالاتر اینه که حرکت صعودی، یعنی یک لگ دیگه، یک حرکت دیگر رو اینجا داشته باشیم و به خاطر همین روی لانگش هستم. اما خب یک نکته مهمتر دیگه هست. محدوده که من دارم الان ترید میکنم اینجاست. این یه محدوده کوچیکه، چون داخل تایم فریم 5 دقیقه دارم کار میکنم و این سقف و کفی که اینجا وجود داره، این سقف و کف برای من مهمه. اینجا دارم معامله میکنم. این الان ممکنه تریدینگ رنج باشه، تا پایین بیاد استاپ منم بزنم. اما من چرا اینجا دارم لانگش رو میگیرم؟ به این خط دقت کنید. این خطی که میندازم اینو میبینید اینجا 1 2 3 برخورد سوم نقطه ورود منه. اینجا شروع کرد کفای بالاتر زدن و با این کندلی که داخل تایم فریم 15 دقیقه دارید میبینید، این کندل، با این کندل من تاییدیه رو گرفتم که معامله لانگ بگیرم. میخوام معامله لانگ کنم، برام ارزش ریسک داره. اینجا ستاپ F25 چک گرفته. چجوری میتونیم بگیریمش؟ الان بهتون میگم نقطه ورود چجوری ست میشه. من وقتی که این کندل جذاب و خفن رو دیدم و رفتارش توی این سقف رو دیدم، یعنی این کندل آخر سودی قبل از این ریزش آخر سودی رو دیدم، این تاییدیه رو گرفتم که حداقل این سقف میخواد شکسته بشه، یکم بالاترش رو ببینم. نقطه ورودمون چجوری ست میشه؟ از این پایین ترین شادویی که اینجا داریم تو کف قبلی فیبو رو ترسیم کردم به سقفی که اینجا داریم و محدود نیم تا 618 طبق استراتژی F25 برای ما نقطه وروده. استاپ ما طبق استراتژی F25 باید پشت این خط زرده بیفته. اما وقتی همچین کندل قوی داریم و همچین محدوده داریم، میتونیم پشت همین کندل بندازیم و ریسک بیشتری داشته باشه و من این کار رو انجام دادم و به جایی که پشت این زرده بندازم ریوارد کمتری بگیرم،
و معامله خیلی سیف باشه اونجا دیگه خیلی استاپ سیفیه. استاپم رو یکم ریسکی تر کردم برای ریوارد بیشتر، چون اینجا باید خیلی سریع برگرده. میبینی الان داره به سمت پایین میاد. اگر قرار اون سناریو سعودی اتفاق بیفته باید خیلی پرقدرت به سمت بالا برگرد. اگر بخواد بمونه، اگر قدرت هم اینجوری باشه، خب با قدرت نه تنها این استاپو میزنه، این خط زرد و تا پایین رو هم میزنه. پس منطقیه من بیام استاپ همو اینجا بذارم. پس دلیل لانگ گرفتن من و چیزی که روی چارت دیدم و متوجه شدید. الان معامله فعال، نمیدونم سود بشه یا ضرر بشه، استاپ بخوره، در جریانش نیستیم، پیشگو نیستیم. هم استاپ بخوره بهتون گفتم چه اتفاقی میفته، چرا و چه جوری. همین که یه نکته مهم هست، توی تایم ممنوعه دارم معامله میکنم که بهتون گفته بودم توی این تایما معامله نمیکنیم. اما تایم فریممون و شرایط محدوده‌ای که داریم ترید میکنیم آنچنان به تایم ممنوعمون برزخ کریپتو کاری نداره. اگر در جریان تایم ممنوع نیستید، برزخ کریپتو نمیدونید چیه، دوره ایکس3 رو ببینید داخل ویدیوهای مربوط به دوره ایکس3 که داخل چنل یوتیوب هست کاملا توضیح دادم و اینجا من خارج از اون قوانین دارم معامله میکنم، چون تایم فریمم خیلی پایینه و این ساختار و محدوده‌ای که دارم معامله میکنم شامل حال اون تایم ممنوعه نمیشه. همین الان که دارم براتون ویدیو رو ضبط میکنم خیلی پرقدرت داره به سمت استاپمون میره. میخوام وایسم ببینم، یعنی تو حین ضبط همین پارت یک شاید استاپ بخوره و تکلیف معامله مشخص شه. اما نه، میرم بریم و بیایم ببینیم نتیجه معامله چی شده. براتون نتیجه معامله رو میذارم و امیدوارم که نکاتشو بگیریم و از اینجا با یه کندل خیلی قشنگ به سمت بالا برگرده. اگرم برنگشت که بررسی میکنیم ببینیم استاپمون همون چیزی که فکر میکردیم استاپ خوردیم یا اتفاقی افتاد. بریم بیایم. ساعت 4:57 به وقت ایران، تاریخ هم همون 3/6/2025، یعنی یه چند دقیقه از معامله گذشته و تکلیف معامله مشخص شد. عجب معامله ای بود، یعنی میخوام بهتون بگم یکی از قشنگترین معاملاتی بود که داشتیم و سیگنالش کردم. حالا من تجربه اینجوری زیاد دارم ولی تو سیگنالامون یادم نمیاد این مدلی کار کرده باشیم و نکته داره، درس داره، آموزش این ویدیو. لطفاً ببینید، توجه کنید و نوت برداری کنید، چون اینو هر جایی نمیبینید. همونجور که داخل کانال دارید میبینید، خب تاریخ 3 جون 3/6/2025 معامله رو دیدیم که سیگنال رو فرستادیم. ساعت 2:54 فعال شد. ساعت 3:31 استاپ معامله تاچ شد. سیگنالی که بهتون دادم استاپش تاچ شد. اما این استاپی که خوردیم هانت بود، یعنی همون محدوده‌ای که میتونست بیاد اذیتمون کنه اذیت کرد و بعد از اون رفت به سمت تارگت. حالا ساعت 3:31 استاپ تاچ شد و من ساعت 3:44 بهتون گفتم پوزیشن رو دوباره بگیرید. همون سیگنال رو ما دوباره گرفتیم. ساعت 3:44 که من بهتون گفتم سیگنال رو دوباره بگیرید، فقط یک تغییر به سیگنال دادم و نوشتم این دفعه با استاپ $2597 بگیرید. همه چیز همون بود. چه اتفاقی افتاد؟ با این استاپ یه ریوارد کم شد، چون معاملمون ریوارد 3 داشت با همون نقطه ورود با همون تارگت. وقتی استاپمون الان شده 2597 تا روی معامله دوممون یه ریوارد کم شد، اما اشکالی نداره چون باید این استاپ تغییر میکرد، یک معامله جدید دیگه، ولی نقطه ورود همون، تارگتاش همون. و نوشتم داخل کانال براتون که احتمالا هانتمون که سناریو همونه، چون سناریو همون بود. استراتژی F25 همون چیزی که دوست داشتیم اتفاق افتاده و اینجا فقط یه شیطنت تو بازاری که پیش میاد. داریم از این شادوها، از این رفتارا پیش میاد، چون فقط این بود و به موقع تشخیص دادیم دوباره ریسک کردیم روی معامله و ارزش ریسک داشت برامون. خب میبینید که ساعت 3:44 من بهتون گفتم پوزیشن رو دوباره بگیرید. ساعت 3:56 نقطه ورودمون تاچ شد، معامله فعال شد. ساعت 3:56
6 دقیقه. اما تارگت یکمون هم ساعت 4 و 12 دقیقه خورد، اینم داشته باشید. تارگت دومون هم 4 و 34 دقیقه تاچ شد. و اما این عکس سود خودم نکته داره. نکتهش چیه؟ نقطه ورود خودم جایی که معامله قبلی استاپ خورد. خب چه اتفاقی افتاد؟ چون من میدونستم به سناریو و استراتژی کاملا تسلط داشتم، میدونستم این استاپی که خوردیم همون هانته است، همون اذیت است. دقیقاً روی نقطه‌ای که استاپ داشتیم من ورود کردم دستی و استاپ هم ست کردم یکم پایین ترش، ولی این حرکت رو نمیتونستم دقیقاً همین نقطه ورود رو براتون سیگنال کنم. من نوشتم براتون حیف تا بیام سیگنال کنم فاصله گرفته بود، چون حرکت خیلی پرقدرت بود دیگه. و کاری که تونستم بکنم این بود که سیگنال قبلی رو براتون استاپ جدیدش رو مشخص کنم و بگم بگیرید که تایم داشته باشید بگیرید. اینکه شما سیگنال به موقع به دستتون برسه و بتونید استفاده کنید خیلی مهمه. پس به خاطر همین روی معامله دوم من از شما ریوارد بیشتری گرفتم، سود بیشتری گرفتم، چون نقطه ورود بهتری داشتم و شما نمیتونستید این نقطه ورود رو داشته باشید. و ساعت 4 و 45 دقیقه گفتم ریسک فری کنید که تا ما ریسک فری کردیم ساعت 4 و 48 دقیقه بازار حرکت قوی خودش رو تکمیل کرد و فول تارگت شد. و الان میریم روی چارت بهتون نشون میدم. من گزارش کانال رو بهتون نشون دادم، دقیقاً ببینید داخل کانال تیکه به تیکه سر تایم همه چیز براتون ارسال میشه و شما میتونید از این معاملات استفاده کنید، چه برای آموزش که تو لایو بازار، لایو تریدن اینا بتونید ببینید، چه برای اینکه بخواید سیگنال استفاده کنید و معامله کنید باش. خب همونجور که داخل تصویر دارید میبینید اینجا ما استاپ معامله اولمون تاچ شد. اینجا که دایره نارنجی رنگ کشیدم این معامله اولی بود که استاپمون خورد. معامله دوممون با همون نقطه ورود اینجا فعال شد و استاپش رو این دفعه گذاشتیم اینجا روی 2597 و از اینجا دیدید دیگه به سمت بالا با چه قدرتی رفت و نقطه خروج رو ببینید. دقت نقطه خروج یعنی باش نقطه زنی شادو تارگتمون رو زده و دوباره ریخته. نقطه خروج خیلی مهمه، اهمیت داره و من الکی اونجا نذاشتم، چون بهتون گفتم این سقفی که اینجا داریم و میتونه شکسته بشه یکم بالاترش رو ما میتونیم داشته باشیم دیگه و با فیبو و استراتژی F25 میریم دیگه روی ریوارد 2 3 ست میکنیم، دقیقا همین نقطه رو به ما میداد و تونستیم این معامله رو بگیریم. سود قشنگی داد و در مجموع ما یه استاپ داشتیم، یه ریوارد 2 داشتیم. معامله دوممون ریوارد 2 رو برای ما داشته که در نتیجه ما یک ریوارد مثبت داریم، چون یه استاپ داشتیم و یک ریوارد 2. در نتیجه ما یک ریوارد مثبت داشتیم و نوش جون بچه‌ای که هر دو معامله رو گرفتن یا فقط معامله دوم رو گرفتن، ریوارد 2 رو داشتن، نوش جونشون. معامله واقعا قشنگی بود. این معامله دیگه نکته خاصی نداره. الان هم دارید میبینید که بعد از تاچ شدن تارگت چقدر قشنگ برگشت به سمت پایین، احتمالاً میشکونه میره به سمت پایین. حالا ما دیگه باش کاری نداریم، ما سودمون رو گرفتیم، کار خودمون رو کردیم. نکته آخر رو میخوام بهتون بگم، این معامله و این سیگنال درس معامله گری بود. همچین چیزایی رو شما هر جایی پیدا نمی کنید بچه ها. این یک قسمت مهمی از تصمیم گیری یک تریدر رو نشون میده که شما استاپتون تاچ شده بتونید سریعا تصمیم بگیرید بعد از استاپ باید چی کار کنید. خب این از اون استراتژی میاد که من میدونم استراتژیم اینجا الان چجوری کار کرده. آیا مجاز هستم دوباره به معامله ورود کنم یا نه؟ آیا هانت شدم؟ آیا اشتباه بوده تحلیلم؟ داستان چی بوده؟ و اینکه قدرت روانی و تمرکز رو داشته باشی. حالا معاملات شخصی خیلی باز راحت تر. حالا من دارم به شما سیگنال میدم، فشارش رو 10 برابر فرض کنید، چون دارم بهتون سیگنال میدم. که توانایی مدیریت احساسات رو داشته باشی و تمرکز داشته باشی، تصمیم درست بگیری خیلی مهمه. به خاطر همین بهتون میگم این معامله و این سیگنال درس معامله گری بود. امیدوارم نهایت استفاده رو کرده باشید. همین یک قلم که ببینید یه شخصی
معاملش استاپ خورده، همچین رفتاری داشته، تونسته در لحظه تصمیم درست رو بگیره، نقطه ورودش رو همون ست کرده مثلا، یا استاپش رو اومده فقط تغییر داده. این شانسی نبوده که یه چیزی پشتش بوده و اون استراتژی، پلن، تجربه، مهارته که شما هم میتونید به دست بیارید. زمان میخواد، باید تمرین کنید، آموزش خوب ببینید و بهش برسید. چرا که نه، میتونید بهش برسید. هدف من از شیر کردن همچین ویدیوهایی، همچین معاملاتی، همین آموزشه که شما بتونید مهارت و کیفیتی که یک تریدر لازم داره برسید و بتونید بهترین نتیجه رو بگیرید. خب من دارم آماده میشم برم برای سیگنال بعدی. حواستون به کانال تلگرام، یوتیوبمون و مخصوصا پیج اینستاگراممون باشه.